سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. به جرئت میتونم بگم یکی از خوشمزه ترین کیک هایی که تا به حال درست کردم همین کیکه. یک کیک ساده و خوشمزه که خیلی سریع و آسون آماده میشه. بافتش رو ببینید، با اینکه بدون همزن برقی درست شده به نظرتون فوق‌العاده نشده؟ بریم تا با هم درستش کنیم. برای درست کردن این کیک خیلی خوشمزه ابتدا 3 عدد تخم مرغ رو داخل ظرفی میریزم. 100 گرم شکر معادل نصف پیمانه اضافه میکنم و همینطور کمی نمک. حالا با همزن دستی حدوداً 2 تا 3 دقیقه خوب هم میزنم تا شکر کاملاً حل شه. وقتی مخلوط شکر و تخم مرغ به این حالت رسید و شکر کاملاً حل شد، من از 8 گرم شکر وانیلی استفاده می کنم و اون رو اضافه می کنم. شما میتونید از نصف قاشق چایخوری وانیل استفاده کنید. کمی که هم زدم 120 میلی لیتر روغن معادل نصف پیمانه اضافه می کنم و خوب هم می زنم. حالا 130 میلی لیتر آب پرتقال حدوداً معادل نصف پیمانه اضافه می کنم و خوب هم می زنم. برای این کیک به 200 گرم آرد معادل 1 و 1/3 پیمانه احتیاج داریم. من مقداری از آرد رو به همراه 15 گرم بیکینگ پودر حدوداً معادل 1 قاشق غذاخوری داخل الک میریزم و الک میکنم. خوب هم میزنم تا آرد با مواد کیک کاملا مخلوط شه. من آرد رو طی 2 مرحله اضافه می کنم. حالا هم بقیه آرد رو الک می کنم و اضافه می کنم و خوب هم می زنم. دوستان، آموزش های متنوعی از انواع کیک ها داخل کانال هست. من سعی کردم خوشمزه ترین دستور کیک ها که درست کردنشون برای همه آسون و راحته داخل کانال بذارم تا همگی ازش استفاده کنن. اگر تا به حال کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و فراموش نکنید که زنگ رو هم بزنید تا از ویدیوهای جدید مطلع شید. وقتی آرد با بقیه مواد کیک کاملا مخلوط شد و مایه کیکمون به این صورت کاملا صاف و یک دست شد، آماده است. بریم برای آماده کردن قالب. مقداری روغن داخل قالب میریزم و همه جای قالب رو کاملا چرب میکنم و بعد کمی کنجد میریزم. سعی میکنم جای خالی بدون کنجد نمونه و داخل قالب همه جاش کاملا با کنجد به این صورت پوشیده شه. حالا مایه کیک رو داخل قالب میریزم و بعد قالب رو در فر از قبل گرم شده در دمای 170 درجه سانتیگراد به مدت 35 تا 40 دقیقه قرار میدم تا کیک کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک خوشمزمون با عطر و طعم پرتقال و کنجد آماده است. یک کیک زیبا و فوق‌العاده خوشبافت و خوشمزه. من سعی میکنم آخر هر ویدیو برای اینکه یک کیک عالی داشته باشید نکته هایی رو بگم. نکته امروز در مورد بیکینگ پودره. اگر میخواید کیک شما پف کافی و لازم رو کنه موقع خرید بیکینگ پودر حتما تاریخ انقضاش رو دقت کنید، چون کیفیت بیکینگ پودر در پف کیک خیلی مهمه. همیشه سعی کنید از بیکینگ پودر تازه برای پخت کیک استفاده کنید. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید.